به وقت غرب آمریکا، به وقت کالیفرنیا، همونجور که میبینید اومدم جلوی بیورلی هیلز. میدونید که در طول 2 روز گذشته اومدم برای داستانهایی که مربوط به بنیاد نیکسون و یک برنامه‌ای که به صورت سالانه میذارن برای آریامه، به خاطر که روابط بزرگداشت روابط نیکسون با محمد رضا شاه پهلوی و خب رابطه خانواده پهلوی با خانواده نیکسون و یه سری از اعضای خانواده های رؤسای جمهوری قبلی آمریکا هم اومده بودن اینجا در نزدیکی لاس آنجلس در منطقه اورنج کانتی. اونجا بودیم، فرانسیس نور کنارمون بود، سخنرانیشو گوش کردیم، صحبت‌هایی که کرد در مورد وضعیت زندگیشون و خطراتی که برای خانواده پهلوی همیشه وجود داشته، فشارهایی که بر علیه خانواده پهلوی بوده، چه از طریق جمهوری اسلامی، چه از طریق مجاهدین خلق، چه از طریق حسودایی که خود خانواده پهلوی دارن و صحبت‌هاشون رو راجبشون بارها و بارها ما قبلا شنیدیم و اتفاقاتی که الان افتاده در طول 24 ساعت گذشته، اتفاقاتی که ما دیدیم در برلین. یک نفر اومد و رنگ پاشید از نزدیک به شاهزاده و حتی اون کسی که داشت تصویر میگرفت و ما الان تصویرش رو داریم میبینیم اونم خیلی حتی نزدیک بود. راجع به این میخوام صحبت بکنم، راجع به یه سری توییت هایی که یا پست هایی که آقای ترامپ گذاشته در زمینه ایران و اینکه پاسخی که جمهوری اسلامی داده بهش از طریق اینکه باور نمی‌کنید پاسخهایی که جمهوری اسلامی میده از طریق عواملش در واشنگتن دی سی به مطبوعات آمریکا به صورت مستقیم و ربط این قضايا، ربط این که افرادی که جمهوری اسلامی دارن در واشنگتن دی سی و میتونن با مطبوعات آمریکا اینجوری برن مستقیم و راحت صحبت کنن، به اینکه یه نفر میاد پشت شاهزاده و رنگ میپاشه پشت سرش، این ربطش چیه؟ راجع به این صحبت خواهم کرد. راجع به این صحبت خواهم کرد که آقای ترامپ الان توی چه وضعیتیه، وضعیت اینکه مرحله بعدی جنگ و نه تنها فقط جنگ با جمهوری اسلامی، جنگ با چین، جنگ با کشورهایی که اسماً متحد آمریکا هستن، کشورهای اروپایی و همچنین کشورهای حاشیه حوزه خلیج فارس به خصوص قطر، راجع به اون صحبت خواهم کرد. بنابراین از جلوی بیورلی هیلز، جلوی بیورلی هیلز درایو، درست بین بیورلی هیلز درایو و رودیو درایو من هستم که الان دیگه جزو جاهای تاریخی حساب میشه در لاس آنجلس. شمایی که در خونه هستید بازم بهتون درود میفرستم. اگر عضو این خانواده هستید بهتون خوش آمد مجدد میگم. اگر نیستید برید چایی رو بریزید، قهوه رو بریزید، سیگار رو بردارید بیارید بنشینید. قرار است یه 40-45 دقیقه باهاتون صحبت کنم. آماده باشید برای اینکه دیگه قطع نکنید وسطش و داستان رو یه تیکه ادامه بدیم. خب داستان شاهزاده و برلین چه لزومی وجود داره؟ من چند وقت پیشم توی لایو هم گفتم، خدمت شما عرض کردم، ما الان داریم یک نظام جدیدی رو میخوایم امیدواریم در ایران پایه بگذاریم، دوباره برگردیم به یک جایی که ایران بره به سمت مدرنیته، یک جایی که ایران بره به سمت پادشاهی، تاریخ 2600 سالش با هم وصل شه، تیکه پاره نشه ایران، جمهوری اسلامی دیگه وجود نداشته باشه. یک نفر رو داریم، شاهزاده رضا پهلوی است که همه دوره ایشون جمع شدن و غیر از ایشون هم کسی نیست و خانواده پهلوی اعضای دیگری هم که دختران ایشون هستن، یا شهبانو، فرح دیبا، اینا همه یکی یکی بهش میگن لاین اف ساکسشن، یعنی اینکه جانشین قراره باشن. اگر قرار است که شاهزاده رضا پهلوی تبدیل به شاه بشود در ایران، لاین اف ساکسشن داره، یعنی جایگزین خواهد داشت. خدای نکرده برای ایشون اتفاقی پیش بیاد یا اصلا نخوان سلطنت باشه، مثلا پادشاه نخواد باشه ولی قرار باشه پادشاهی باشه، دخترانش هستن که توی اون خط قرار دارند، از دختر بزرگش و متوسطش و دختر کوچکترش. هر کدوم از اینا در دولت آمریکا هم شما لاین اف ساکسشن دارید. رئیس جمهور بالا، بعد معاون رئیس جمهوریه، بعد وزیر خارجه است، بعد رئیس مجلسه، همینجوری یکی یکی. اگر یه وقتی بلای سر رئیس جمهور بیاد، نفر دوم، اگه جفتشون نباشن نفر سوم، اگه سه تاشون نباشن نفر چهارم. اینا قبلا بهش فکر شده. چه لزومی داره که نفر اول یک سیستمی رو که شما میخواید بهش اعتقاد دارید و میخواید بیارید اینجوری به خطر بندازید و ببریدش جلوی چشم همه دنیا
و بخواید نشونش بدید که یکی از پشت بیاد رنگ بریزه. حالا دوستان که شما نمیدونید از ثانیه‌ای که این اتفاق افتاده که عالم آدم به من زنگ زدن و ناراحت و عصبانی و بعضا دیگه من تلفن رو میذاشتم زمین، یعنی از اون تو پشت فقط انگار مثلا اینا فکر میکنن من الان یک دسترسی مستقیم دارم، یا حالا حداقل دوستان مثلا دلشون میخواد درد دل کنن. من شاکی که چگونه شدم این اتفاق افتاده و من الان 2 هفته است دارم راجع به این هشدار میدم. دلیل رفتن به اروپا چیه؟ دلیل رفتنی که شما به شخص اول مملکت رو بذاری اینجوری به خطر چیه؟ مثلا محمد بن سلمان میره این ور اونور اینجوری میارن نشونش میدن. آیا شما در ببینید شما هر جایی در دنیا بالاخره یه سری لول های از سکیوریتی و امنیت دارید، ولی دیگه هیچ جای دنیا هر جایی هم باشید دیگه ببخشید نمیتونید ادعا کنید به اندازه واشنگتن دی سی دیگه امنیت و اینا مهمه. بنده هم در کنگره، در کاخ سفید، در جای مختلف و دارم میبینم لایه مثل پیاز تیمای امنیتی وجود داره. یعنی از اون بالا پهپاد هست، پهپادهای MQ9 هست روی دی سی، انواع و اقسام پهپاد مال پنتاگون، DOD، CIA، FBI، انواع و اقسام سازمان‌های فدرال، اینا همه پهپاداشونه داره اطلاعات جمع میکنه. دوربینای تو خیابون هست، اون وصل میشه به AI. تازه بعد از اون لایه‌های فدرال دارید، تیم‌های مختلف دارید، بعد از لایه‌های فدرال لایه‌های لوکال دارید، پلیس دی سی خودش کلی سیستم داره، بعد از اون تازه شما پلیس کپیتال دارید، سیکرت سرویس دارید. باز با همه اینا شما میبینید اتفاقاتی میفته تو دی سی، که شهر بزرگی اینا بازن. باز شما میبینید بعد از اینکه این همه لیر همونجور که بهتون گفتم مثل پیاز از لحاظ امنیتی میان، نفر اول، دوم، سوم، چهارم، پنجم سعی میکنن ازش محافظت کنن، باز هزار و یک خطر از در واشنگتن دی سی. چه لزومی وجود داره کسی که شما نفر اوله یک سیستمیه میخوای ببریش بیرون جلوی چشم مردم باشه؟ آیا راهرو وجود نداره ایشون اگه یه جایی از زیر بره؟ چون تو واشنگتن پره، دلیلی نداره مثلا فلان رهبر میاد در واشنگتن دی سی ملاقات کنه همه بیارن نشونش بدن. مثلا اینجوری نیست، میبرن از زیر. هزار یک تونل داره. بنده هم خدمتتون عرض کنم واشنگتن دی سی یک شهر زیرشه. اوکی، بنده هم بخشایشو دیدم، کلی هم راجعش فیلم ساختن، چیز سیکرتی هم نیست. اینا دهه 50 و 60 به خاطری که ترس است یک جنگ اتمی علیه اتحاد جماهیر شوروی وجود داشت و همیشه این احتمال وجود داشت که یه بمب اتم صاف بخوره وسط واشنگتن دی سی. اینا الان 50 60 ساله یه شهر اون زیر ساختن برای تمام، هم ممبرز اف کانگرس، هم برای رئیس جمهور، هم برای سناتورها. یه شهر اون زیره، مترو خودشونو دارن اون زیر. حالا یه بخشایش ما رفتیم دیدیم، کتابخونه داره، گروسری استور داره، کافی شاپ داره، رستوران داره، سلمونی داره، واسه اینکه اگه بمب اتم واقعا زدن ببندن برن اون تو، همه بتونن 6 ماه 9 ماه یه سال اونجا دووم بیارن. کسی از بالا نمیان رد کنن. مثلا شما فکر می‌کنید رئیس جمهور میخواد بیاد کنگره، میره از اون بالا سوار ماشین میشه میره؟ نه، از اون زیر سوار میشه میره برنش اینجا و برمیگرده. ممبرز اف کانگرس هم همینطوره. چه لزومی داره شاهزاده رو برداری ببری جلوی چشم مردم؟ هی و از 30,000 پایی که نگاه میکنی انقدر غیر حرفه‌ای به نظر میاد، انقدر غیر حرفه‌ای. یعنی شما اون تیم امنیتی که داری برای شاهزاده با یه تیم امنیتی که 4 تا سلبریتی رو این ور اون ور میکنن متفاوته. بله ایشون سلبریتی هم هست، ولی الان داستان امنیتیه. شما یه تیمی که تیم محافظانشه، اگر یه تیمی که سابقه امنیتی، وقتی میگم سابقه امنیتی با سکیوریتی کلیرنس، وقتی به شما میگم سابقه امنیتی، این سابقه امنیتی که با FBI کار کرده باشن، با پلیس لوکال کار کرده باشن، اگه اونو نداشته باشه همینجوری همین اتفاقاتی که میبینی میفته. طرف میاد نزدیک از پشت رنگ میپاشه، تازه بعد اینا میریزن روش. حالا دوستان هی زنگ زدن به من و اینکه چه جوری این تونسته نزدیک شه و حتما یه عواملی این داخل بودن و کلی تئوری توطئه در این مورد مطرح شده و میشه. من به این تئوریای توطئه کاری ندارم. انقدر این داستان میگم غیر حرفه‌ایه که نفر که $500 شرط بسته باشه توی سایت شرط بندی بگه من میرم رنگ میپاشم به شاهزاده، میتونه بیاد موفق شه. احتیاجی نیست که سیستم جاسوسی و این حرفا باشه. انقدر این سیستم آن پروفشناله که یه نفر که شرط بندی کرده باشه توی یه سایت میتونه بهشون نزدیک شه رنگ بپاشه. سوال اینه
که آیا الان وقتشه که ما از این سیستم غیر پروفشنال، یه سیستمی که کار 9 to 5 انجام میده، این کار 9 to 5 نیست، کار 9 ساعت 9 بری خونه 5 بیای ساعت 9 بری سر کار 5 بیای، این کار 9 to 5 نیست، این کار 24/7. یک تیم اینجا مثل آمریکا برای آدمای که شخصیت های سیاسی هستند، اگر هم قرار 3 تا تیم باشه 3 تا 8 ساعت کار میکنن، بهش میگن around the clock. بعدم ویزیبیلیتی قرار نیست داشته باشه، ایشون هی بیاد یکی یکی نشون بدید. این نشانه کمبود اعتماد به نفس تیمشونه که ایشون حاضر میشن وردارن بیارن که او ببینن شما رو. واسه چی باید ببینن؟ شما اینجا اومدی توی پارلمان با استری پارلمانتریان صحبت کنی و بعدش هم امنیتت مهمه. اصلا بیرون هم جمع شدن، 100,000 نفر جمع شدن، بهشون میری میگی میفهمن اونا هم. ببخشید ایشون خیلی جونش مهمه، یه پیام تلویزیون هم ضبط میکنن، اصلا همینجوری توی توییتر یا هر چیزی میگن مردمی که بیرون وایسادید من از شما متشکرم. چه لزومی داره شما بیای صورت خودت نشون بدی به همه؟ اون تیم مشکله، اون تیمی که دور و بر ایشونه اون کار غیر حرفه‌ای داره انجام میده. اون سازمانی که قراره از ایشون، اگه قراره از یه ترانزیشنی یه صورت بگیره از یک چیز آماتور به سمت یه داستان حرفه‌ای، این باید یک واقعا زنگ بیداری باشه برای همه، برای تمام اون دوستا، همه پادشاهی خان. این یک زنگ بیداریه. امیدوارم که واقعا این کسی که فقط رنگ پاشیده یه آدم مثلا بی سر و پایی باشه که فقط به خاطر خنده این کار کرده باشه. امیدوارم، با اینکه قیافش خیلی غیر حرفه‌ایه، ولی امیدوارم تو اون رنگ ماده ای نباشه، به خاطری که الان ما توی دنیایی زندگی میکنیم که روسا انواع و اقسام مادات دارن. فقط روسا نیست، روسا داره، CIA داره، مطمئنا جمهوری اسلامی داره، ماده شیمیایی دارن میارن نزدیک شما بو بکنی یا 2 تا مولکولش بره تو بدنت مردی. احتیاجی نیست که بخوام بیان چاقو بکنن یا اسید بپاشن، یه ماده ای باشه اونجا پخش. شما بارها دیدیم اصلا صورتشون چنان ور میاد، دیدید حتما، خدای نکرده چه اتفاقی بیفته. مثل زنگ بیداریه، به خاطر که من و افرادی مثل من که 2 تا چیز دیدیم دیگه. ببین من دارم تیشرت شاهزاده میپوشم میام توی خیابون دیگه جلو بورلی هیلز ها، اینجا یه نفر، اینجا کل ایرانی هست، یک دونهشون این کارو نمیکنه. خیلی هاشون جرأتشو ندارن، خیلی هاشون هم جمهوری اسلامی چی هن این کارو نمیکنن. نه اینا پوشیدیم اومدیم بیرون دیگه ها. منی که 2 تا چیز دیدم به شما دارم میگم این قیافش خیلی غیر حرفه‌ایه. این حرکت، این که ایشون هی بیارن ویزیبیلیتی واسه بهش بدن، این کسایی که افرادش هستن، این حرکت نشان دهنده اینه که اصلا به این فکر نکردن تا حالا. شما لایه 1 داری، لایه 2 داری دیگه. من که هم سکیوریتی نیست اینا رو میدونم. شما یه سری آدم داری اصلا لباس شخصی هم دارن تو مردم میچرخن ببینن چه خبره. همین 4 تا دونه تظاهراتی که برگزار میشه الان تو آمریکا، منی که با بعضی وقتا با این تظاهر کننده ها میرم میتونم بگم یه سری آدم ها اونجا هستن که دارن فیلم میگیرن، قیافشون میزنه با جمهوری اسلامی هم. میگه من میتونم بگم 1001 راه هست که اینا بخوان خودشونو بیارن نزدیک کنن. و الان مایی که 2 تا چیز دیدیم به شما میگیم قیافه این اتفاقی که افتاده، هر کسی که ایرانی نباشه، یه آدمی باشه که بخواد بگه خیلی خب جمهوری اسلامی بره گمشه، ما هم از جمهوری اسلامی متنفریم، کی بیاد بهشون ایشون هیچ کسی رو نشناسه غیر از جمهوری اسلامی. کسی که به شما میگم فرضاً یک آدم خارجی بگیم ما میخوایم بزنیم جمهوری اسلامی بندازیم کنار، ایشون رو بیاریم شاهزاده رو، اون آدم این ویدیو رو ببینه میگه آقا ولش کن شما آماتورید، با شما نمیشه کار کرد. حالا هر چقدر که مردم ایران برن شعار بدن و کشته بدن، وقتی قیافه کار اینقدر غیر حرفه‌ای باشه، مردم دیگه دنیا نمیان که بخوان تو این قضیه انگیج بشن. ضمن اینکه منم خدمتتون اینجا عرض کنم در طول 2-3 هفته اخیر من میبینم مجاهدین خلق چقدر فعالیتاشون رو زیاد کردن. دیدید مریم رجوی هم رفت پارلمان اتحادیه اروپا، پا شدن دست دادن همه تیمی که اونجا دور و بر ایشون دارن. حالا مریم رجوی اون چرا این اتفاقا واسش نمیفته؟ چرا شما یه دفعه نمیبینی مریم رجوی یکی بیاد رنگ بپاشه؟ چون هم مشکل ندارن. اولا خودشون از اول با جمهوری اسلامی بودن و توی جمهوری اسلامی بودن. مجاهدین خلق یکی قدرت اصلی تروریستی علیه
نظام شاهنشاهی اونا بودن، بنابراین همیشه اونا اولین کسایی بودن که اتفاقا میخزیدن زیر سوراخ موش. اولین کسایی بودن که این کارو کردن. اولین کسایی بودن که ترورهای خیابونی رو شروع کردن. یعنی حتی خود جمهوری اسلامی شروع کردن اسلحه کشیدن به همدیگه تو خیابونا تو ایران 59 60 داستاناش هست هنوز. بنابراین خودشون اینا این کارن، دست همه دستن، بددارکش بودن، کسایی بودن که اگه اونا نبودن انقلاب اصلا اتفاق نمیافتاد. انقلاب اسلامی با هر کسی شما صحبت بکنی که 4 تا چیز بدون از انقلاب اسلامی به شما میگه، بدون مجاهدین خلق اتفاق نمیافتاد. آخوند نه عقلشو داشت که بخواد بیاد، نه جرأتشو داشت، نه تواناییشو داشت که بیاد هیچ کدوم از این غلط‌ها رو بکنه. اینا کردن. اینا رفتن اسلحه گرفتن، دست شهربانی، ژاندارمری، افسرهای پلیس، افسرهای شاهنشاهی، همه رو ترور کردن. آمریکایی‌ها رو رفتن ترور کردن. چرا واسه اونا پیش نمیاد؟ چون خودشون تروریست درجه یکن، میدونن چجوری از پرزیدنتشون محافظت کنن. ولی ما که قراره یک سیستم دموکراتیک داشته باشیم و سکولار، محمد رضا شاه پهلوی ایشون هم رفت اروپا تحصیل کرد، رفت توی اروپا در سوئیس تحصیل کرد، در سن موریس میرفت اسکین کرد، چون با اروپایی‌ها بود، چون آدم دموکراتی بود. همیشه ایشون وقتی شما تصاویر شاهنشاهیشو ببینی، ایشون 10 سال اول خودش رانندگی میکرد، میشد پشت ماشین از کاخ نیاوران میومد، مردم هم بای بای میکردن، ایشون هم بای بای میکرد، پلیس سلام میداد، ویدیوهاش بود خودش شخصا. تا یه نفر اومد ترورش کرد، اولین ترور که مال فدایان اسلام بود. بعد تازه اومدن یه لایه امنیتی گذاشتن، بعد همون امنیتی های خودش شلیک کردن بهش که ایشون اون اصلا یه چیز تاریخیه. محمد رضا شاه گوله میخوره توی صورتش، اصلا صورت باز میشه، ایشون شروع میکنه زیگزاگ میدوه تو کاخ مرمر و فرار میکنه از دست اون کسی که مثلا اون شاخه امنیتی دور و برشون بودن. با چه شجاعتی و با چه حضور ذهنی هر کسی دیگه بود اونجا کشته میشد و ایشون اون شد بار دومی که علیهش سوء قصد انجام دادن. آیا ما میخوایم همون راهو بریم دوباره؟ خب دموکراسی قشنگه، ولی موقعی که شما امنیت داشته باشی. امنیت بدون امنیت اصلا دموکراسی معنی نداره، میشه هرج و مرج. اصلا دموکراسی رو ول کن. شما اولش امنیت میخوای. اگر شما نتونی شخص اول حکومتی که میخوای امنیتش رو تعیین کنی، اگه انقدر باز باشه که یه بچه‌ای که بک داره بیاد رنگ باشه اصلا نکنی بهتره، جونش رو به خطر ننداز. به اندازه کافی ما داشتیم، خانواده پهلوی به اندازه کافی کشته دادن. پدر بزرگش اون مملکت رو یه جوری تحویل گرفت که جزام و خرافات اون مملکت رو برداشته بود. ایشون رفت راه کشید، زد تو سرشون، آدمشون کرد. بازار، اون کثافتی که اونجا به اسم بازار داشت که هر کی یه دفعه پاشو میذاشت 1000 تا مرض میگرفت. رضا شاه اینا رو وادار میکرد که کف مغازه هاشون رو بیان کاشی بکنن که کثافت نباشه. یعنی اینجوری اینقدر ایران به قهقرا بود. اون همه واسه اون کشور کار کرد. وقتی آوردنش از اونجا بردنش انگلیسا، مردم ایران اصلا چکشون هم نگزید. محمد رضا شاه پهلوی تو اون مملکت چیزایی ساخت که ما هنوز داریم میبینیم آثار مثبتشو. و بعد خود مردم ایران بخش بزرگی، مخصوصا اون کسایی که دانشجو بودن اومدن آمریکا، 40,000 تا دانشجویی که خود محمد رضا شاه پولشون رو داد، دستشو تا اینجا کرد تو عسل گذاشت تو جهنشون، اینا گاز گرفتن. مردم ایران هم بودن. اگه شما میگی بله توطئه خارجی 100% بوده، تا شما خیانتکار داخلی نداشته باشی توطئه خارجی به ایجا نمیرسه. چطور واسه ژاپن این اتفاق نمیافته هیچ وقت؟ اونا هم توطئه خارجی دارن. شما وقتی قدرتمند میشی توطئه خارجی همیشه هست. تا شما خیانتکار داخلی نداشته باشی توطئه خارجی به ایجا نمیرسه. یا وقتی این اتفاق افتاده به اندازه کافی بعد از اون محمد رضا شاه، شما ببینید با چه وضعیتی مردم ایران و به غلط کردن افتادن. خیلی از اون آدمایی که این کارا کردن، بعدا همون ایرانیایی که این کارا کردن، خیلی هاشون به غلط کردن افتادن. بعد برادرش، خواهرش، این همه کشته داده خانواده پهلوی. کسایی که ما که خوشبختانه مسئولیتی در این زمینه قبول، یعنی هیچ وقت کسی هم نیومده از ما مسئولیتی بخواد در این زمینه. ماشاءالله تیمشون هم انقدر سکلوده دن و نه تلفن جواب هیچ کسی رو میدن، نه با کسی حرف میزنن.
هر چی میای بهشون میگیم میگن این عالیه، بعد میرن اصلا دیگه پیداشون هم نمیشه. حالا منی که تازه میگم شما میبینید من کنار ایشونم، دارم میچرخم، همه آدمای دور و برشون منو میشناسن، مستقلم، نمیدونم تعظیم کن و اعلی و حضرت فلان و اینا نیستم، عاشق شاهزادم، عاشق مرام و اینا، شاه اللهی هم نیستم. منی که این دارم این وسط اینا رو میبینم به شما دارم میگم من هیچ وقت نمیخوام یه مو از سر ایشون یا خانواده‌اش کم بشه، به خاطر اینکه اینجوری یه مش آدم غیر حرفه‌ای وای میستن دور و بر ایشون و اجازه نمیدن به کسایی که کار بلدن که بیان کار انجام بدن، اجازه نمیدن. این عدم اعتماد به نفس اینا میتونه به قیمت جون ایشون تموم بشه. اهمیت دیگه کافیه، دیگه هم کافی. خیلی هم الان وقتی من گفتم آرشون نمیدونم، بعضی هم هستن سعی میکنن هی به ما جو بدن، کنترل کنن. کنترلی وجود نداره، گنده. چه کاری؟ گند سیاسی افتضاح. شما چجوری میتونی اینو اسپین کنی؟ اگه بکنی اشتباه کردی. هر کی اسپین بکنه اینو خیانتکاره. هر کی بیاد بگه نه حالا اینجوری نبوده فلا هست، چرا؟ گند زدی. این افتضاحه، حرفه‌ای نیست، غیر حرفه‌ای. به تو میخندن اینجوری بخواید کار کنید. نکنید، اصلا لطفا نکنید. شما کار نکنید، اجازه بدید یه 4 تا آدمی که کار بلده دیگه کار انجام بدن. این یه بخش. بخش دوم، مجاهدین خلق. همونجوری که به شما گفتم، چیزایی که من شنیدم تو کنگرم بودم در طول 1-2 هفته گذشته، هی دیدم تعداد زیادی از اینا چیک و پیک و اینا هم کردن و میان توی زیرزمین کنگره. طبقات کنگره شما بری، اتاق معمولا استفراست، اتاق سناتوراست، کانگرسمن و اینا، میری در میزنی و میری تو میخوای حرف بزنی و بالاخره هر کسی که شهروند آمریکا حق داره این کارو بکنه، بره دفتر سناتور حرف بزنه. این چیز قانونیه. زیر زمین که میای یعنی شما داری میری یه سری میتینگ‌ها، یه سری اونجا کلی جای میتینگ و اینا از سالن‌های خیلی بزرگ است که بعضی‌هاش هم آف لیمیته. مثلا اگه بخوان یه میتینگی داشته باشن که مطبوعات رو راه ندن، یه جایی هست میتونن پول بدن از قبل بگیرن، راه‌هاش سنگ‌واری که سکیوریتی هم جلوش وای میسته، شما نمیفهمید تو چه خبره. منم میدیدن میدویدن، منم وار میدیدن از دور فرار میکنم. من گفتم یه چیزی هست اینجا حتما، اینا هم دارن من در میرن، یا مثلا تا تلفن میگیرن سریع دستشون میگیرن جلوی دهنشون. حالا فکر میکنم من از مثلا چه میدونم 30 متری میتونم بفهمم این چی داره میگه. anyway گفتم چیه این؟ کاشف عمل ماده در طول این مدت چند تا لینک از توی کنگره آمریکا به من گفتن که اینا خیلی جدی بی سر و صدا دارن میان به دولت آمریکا، ازشون کمک مالی میخوان، ازشون کمک اطلاعاتی میخوان. مبالغ مختلف من شنیدم، ولی 150 میلیون دلار یه چیزیه که اصلا چیز عجیبی هم نیست. 150 میلیون دلار برای دولت آمریکا پول تنخواه کافیشون هم نیست، پول چایی 2 تا ارگانیزیشن هم نیست. 150 میلیون دلار برای آمریکایی‌ها هیچی نیست. 150 میلیون دلار برای اینکه اینا بگیرن و آپریشن انجام بدن تو جای مختلف، یک کنگره‌ای درست کنن از نمیدونم نیروهای مختلف و این حرفا که 100% پادشاهی خان جزو اونا نخواهند بود. 100%. و الان اینم یه بخش دیگه ایه، به خاطر اینکه خیلی هم میگن مثلا چطور کنگره آمریکا ممکنه بیاد به مجاهدین خلق بهشون پول بده. خب یک سری افراد هستن در کنگره آمریکا که اینا سابقه طولانی دارن در پول گرفتن از مجاهدین. من اسم نمیبرم اینجا چون الان هم اونا اینقدر متاسفانه قوی شدند از لحاظ هم اطلاعاتی و از لحاظ اینکه بخوان قانونی بیان سراغ افرادی مثل من که صداها رو خاموش کنن. اسم نمیبرم، ولی به شما میگم کانگرسمنایی هستن در همین کالیفرنیا 20 سال 30 ساله دارن از مجاهدین پول میگیرن. و وقتی من خودم شخصا در جایی بودم که از اون کانگرسمن کسی پرسیده آقا شما چه جوری از مجاهدین خلق پول میگیری؟ اینا خون آمریکایی‌ها رو دستشونه، اینا بمب گذار بودن، همین آمریکایی‌ها زمان شاه می اومدن توی ایران اینا میرفتن ترور میکردن. و اون کانگرسمن خیلی واضح و روشن گفت من میدونم اینا تروریستن ولی پول میدن، پولشون رو میگیرن. یعنی شما اگر فکر میکنی که اینا اگه 2 میلیون دلار از جیب درارن بدن دفتر فلان کسک، اون کانگرسمن بهش میگه نه اشتباه کردی. یه کسایی هستن در آمریکا اونا هم میگن آره ما میدونیم اینا تروریستن، کس دیگه ای نیست. همون کانگرسمن میگه کی هست؟ بارها گفتن اینو جلوی من، گفتن پادشاهی خواهان کجان؟ میان دست میدن عکس میگیرن میرن، چیزی نمیخوان از ما. پادشاهی خواهان چیزی که تو کنگره به من میگن، از ما چیزی نمیخوان، میان عکس میگیرن میرن. اینا چیز نیست میخوان، میگن ما میریم تو برای تغییر رژیم، به ما نمیدونم اسلحه بدین، چنان بدین، چنین بدین، اینا هم گوش میکنن.
چیزی که من شنیدم تا الان 30 تا سناتور و قانونگذار افتادن دنبال که به اینا 150 میلیون دلار بدن به مجاهدین خلق. مجاهدین خلق 150 میلیون دلار رو نگرفتن، تقریبا واشنگتن دی سی رو قبضه کردن. من به شما عرض میکنم اون 150 میلیون دلار رو اگه بهشون بده کنگره، از اون 150 میلیون دلار 100 میلیون دلارش برمیگره تو جیب خیلی از همون کانگرسمن‌ها و سناتورها. میشه یک لوپ دیگه گود لاک که شما بتونی اینو قیچی کنی. و این جور چیزا هم خیلی ساده است جلوشو گرفتن ها. من اینو بهتون بگم چیز عجیبی نیست، ساده است. فقط با حضور در کنگره، با حضور، یعنی به جای اینکه وردارن ببرن ایتالیا یا آلمان که من اصلا نمیفهمم دلیل رفتن اونجا چه نفعی وجود داره، الان به جای اون کشورهایی که همشون تا اینجا دستشون تو دست جمهوری اسلامیه و فقط دارن بازی میدن پادشاهی خواهانه، میخوان دوباره برن منافع خودشون رو تضمین بکنن، چه فایده ای وجود داره در اون تیمی که ایشونو برمی‌داره میبره آلمان یا ایتالیا دارن میخواد اینا گوش کنن. الان موقعی که ایشونو بردارن ببرن توی کنگره آمریکا، اگه به ما هم اعتماد ندارن و نمیخوان من این کارو انجام بدم و منم براشون مشکلم و اصلا منم خبر نداشته باشم. الان موقعی که جلوی این 150 میلیون دلار یا کمک‌های دیگه‌ای که قراره داده بشه به جمهوری اسلامی، به گروه‌های مثل مجاهدین خلق که خودشون جزء جمهوری اسلامی بودن گرفته شه. حتی یکی از استفرها به من گفت اینجا، گفت مگه شما هی نمیگید که توافق نمیخواید؟ هی داشتم صحبت میکردم میگفتم مردم ایران خیلی نگرانن، میگن یه وقت نکنه دولت آمریکا بیاد توافق کنه با جمهوری اسلامی داستان تموم شه. این استفر به من گفت شما که میدونی که، داشت به من میگفت، گفت شما که میدونی که کنگره آمریکا میتونه اینو غیر قانونی کنه، کنگره آمریکا میتونه یه لایحه تصویب کنه بگه آقای دولت آمریکا شما غلط میکنی، هیچ وقت با جمهوری اسلامی توافق کنی و سلام. با همین یه لایحه هم دموکرات‌ها حمایت میکنن هم جمهوری خواها. آقا بردار ببرید اینو ازش. باید اگر میخواد جمهوری اسلامی توافق نرسه با دولت آمریکا، اینه باید غیر قانونی کنی برای دولت آمریکا. اینم کار کنگره است. از بنده بشنو، اون کسایی که به 10 نفر توی دوروبریای تیمشون هم من اینو گفتم تا حالا، یعنی اینو دارم انقدر گفتم و هیچ شانسی پیدا نکردم تا اینجا اومدم تو کالیفرنیا که اینو بتونم مستقیم بگم یا به کسی بگم که به گوش خودشون برسه. انقدر نذاشتن که حالا الان میام به شما میگم اینجا بلند، امیدوارم برسه به خودشون. توی کنگره آمریکا الان واقعا در عرض 3 سوت میشه یک لایحه تصویب کرد، دولت آمریکا رو منع کرد کامل از مذاکره با جمهوری اسلامی تا ابد. اگه اینو میخواید این کار رو آرش علایی اگه انجام بده خوب نیست، خیلی باید شما انجام بدید. باید برید بگید آقا با یه قانونی کدوم کانگرسمن کدوم سناتور اگه بخواید من کمکتون میکنم، هر کسی بخواد. اینم این داستان. چقدر رو لایومون داریم الان؟ اون عددون بالا چقدره؟ 1891 1895 شد 1900 نفر الان تو لایو. درود میفرستم به همتون، ولی چون نمیتونم اسکریمو ببینم ازتون الان میپرسم مال کدوم شهرید. من میخواد بنویسید اونجا که بیاد بالا، بعدا تو کامنت ها میخونم. عاشق همتونم. برسیم به مرحله سوم، داستان سوم، قضیه جنگ آقای ترامپ. مرحله بعدی برای آقای ترامپ چیه؟ و این جنگ نه فقط جنگ با جمهوری اسلامی، جنگ با چین، جنگ با اتحادیه اروپا، جنگ با تمام اون کشورهای که اسم خودشون میذارن متحد آمریکا، پایان ناتو و کشورهای حوزه خلیج فارس به خصوص قطر. مرحله بعدی چیه؟ الان گزارش هایی که داره در میاد در مورد مخالفت هایی که مثلا وجود داره یا اینکه آقای ترامپ چی کار داره میکنه که جمهوری اسلامی ناراحت شده که در این مذاکرات وارد نمیشه، باورتون نمیشه مستقیم آدمای جمهوری اسلامی میان مطبوعات آمریکایی مستقیم بهشون میگن، مخصوصا الان یه گزارش از بلومبرگ زده، یعنی نماینده های جمهوری اسلامی رفتن تو دفتر بلومبرگ که حالا من جاشم میدونم نمیگم، رفتن اون تو گفتن آقا ما نمیایم با دونالد ترامپ مذاکره کنیم الان به خاطر این دلایل. و بلومبرگ اینو چاپ کرده، میگه یه تیکشو نوشتم مال مقاله امروز بلومبرگ،
میگه پست های تروت سوشال دونالد ترامپ به همراه تصمیم او برای محاصره دریایی بنادر ایران به گفته دو مقام آگاه از موضوع به روند مذاکراتی که از طریق میانجی‌های مانند پاکستان در جریان است آسیب زده است. یعنی چی؟ یعنی جمهوری اسلامی میاد میگه که ما که نمیایم توی این مذاکرات به خاطر که ایشون بد اخلاق و بی‌ادبه. میاد یه سری پست میزنه، بلومبرگ هم عین اونو چاپ میکنه دونه به دونه شون. بقیه‌اش میگه همچنین مذاکره کنندگان جمهوری اسلامی گفتن که این پست ها که در آنها ترامپ تاکید کرده است ممکن است باقی کشورشان را منفجر کند و آن را به عصر حجر بازگرداند با هدف تحقیر رهبران تهران منتشر شده و باعث می شود آنها تمایل کمتری برای رسیدن به توافق داشته باشند. این موضوع را یک مقام ایرانی و یک دیپلمات عرب نیز تایید کردند. همه این افراد به دلیل حساسیت موضوع نخواستند نامشان فاش شود. یعنی وقتی شما میبینی الان که جمهوری اسلامی چگونه اومده در خود واشنگتن دی سی از طریق آدمایی که داره توی همین کالیفرنیا، توی اروپا چقدر اینا نفوذ کردن و شما فکر میکنی اینا مثلا ریشی پشمی و ارزشی یا نه، کت شلوار کراوات خوشتیپ ماشین نمیدونم بنتلی سوارن. یارو میریم بارها دیدم تو خونش تو مکلینه، تو اناهایم همینجا کالیفرنیا، تو ایرواینه، خونه 10 میلیون دلاری حداقل، 6 تا ماشین توش پارک. یارو نشسته تو خونه صبح تا شب، نه کارش مشخصه نه زبان بلده، همش سفر میکنه و برمیگرده. بهش میگی چی کار میکنی؟ میگه بیزینس میکنم. ولی نه مثلا چه میدونم یک چیزای واضحی تو بیزنس رو نمیدونه. واقعا کش خرید میکنه همه چیزو، پشت سر هم کش. کی میره 300,000 دلار کش بده ماشین بخره؟ اینا 300,000 دلار کش تو آمریکا کی میره ماشین بخره؟ این آدما. خب وقتی شما اینا رو میبینی، اینا از دور بوی گند میدن. یه مش آدم مفتخورن که تو زندگیشون غیر از دزدی و راند و اینکه فک و فامیل دارن چیزی بلد نیستن. عین همون فامیل قاسم سلیمانی که اصلا آدم حالش به هم میخوره قیافش رو نگاه میکنه. اونجور آدمان تا هم نفوذ کردن. الان هم یعنی مزخرفات رو میدن به مطبوعاتی مثل بلومبرگ، مستقیم اینا هم چاپ میکنن. نکته اصلی اینه که آقای ترامپ همه اینا رو یه دفعه دیگه زندگی کرده با دموکرات‌ها. این همین داستانا. دموکرات‌ها میومدن اول میگفتن که ایشون بیادبه، ما باش حرف نمیزنیم، پیف چقدر این آدم بدیه، ما خیلی خوبیم. همشون رو مالید به در و دیوار. الان واقعا خودشونو میان واقعا نشون میدن. سناتور کریس مورفی که 20 دفعه هم باباش مصاحبه کرد، اون مجبوری ما هم با هم مصاحبه کنیم، هم سناتورن دیگه، که الان بهش میگن سناتور تهران. اومده یه پست داده یه جایی که نمیدونم اگر فلان بشه چنان بشه ارتش آمریکا ممکنه یه سری سربازاشو از دست بده. ایشون رفته زیرش نوشته آسان سناتور. این داستانا چرا این اتفاق الان میفته؟ چون ترامپ یه کاری کرد که اینا خود واقعیشون رو نشون بدن. خود واقعیشونو اومد توی کنگره دور اولش استیت آف دی یونیون اینجا دست نداد به نانسی پلوسی که اینقدر ادعای سیویل بودن و مؤدب بودنش میشه. نانسی پلوسی اون پشت پاره کرد جلوی دوربینا، یعنی اینقدر بدشن. همین کارا رو آقای ترامپ یه دفعه دیگه زندگی کرده با دموکرات‌ها. عین دموکرات‌ها تکنیکاشون عین جمهوری اسلامیه. تکنیک اینا تکنیکایی که دقیقاً حالا یا اینا از رو دست اینا دیدن یا اونا از رو دست اینا دیدن. عین همه این تکنیکا به هیچ جا نمیرسه. این تکنیکا فقط باعث میشه که اینا بیشتر و بیشتر تو باطلاق فرو برن. آقای ترامپ هم همینجوری تحقیرشون میکنه. ما میکنیم بهش میگیم مقوا، بهش میگیم یه مش آدم بی سواد بی شعور، میگیم بیشتر هم میگیم. اگه خیلی ناراحتند خیلی ببینیم چقدر میتونن این بلاکیدی که تو بنادر جمهوری اسلامی هست رو تحمل کنن. تو مطبوعات آمریکا میگن بعضی از کشتی‌ها رد میشن بعضیا نمیشن، چون داره انتخاب میکنه به کی اجازه بده بفروشه به کی نفروشه. آره اینجوریه. یه سریا رو میذاره بفروشه که اونایی که یه سری فرمانده‌های سپاهن که اونا پول دارن، به یه سری دیگه اجازه نمیده پول بدن. فکر میکنید واسه چیه؟ واسه که آخرش اینا میافتن به جون هم. اینم مرحله بعدی که آقای ترامپ برای جمهوری اسلامی در نظر گرفته. واضحه که ایشون دیگه نه دوم به تله میره نه مذاکره‌ای هست. به مجتبی خامنه‌ای توهین میکنه، به سپاه توهین میکنه، کاری دلش میخواد میکنه.
چون نمیخواد این توافق صورت بگیره. اگه میخواست آقای ترامپ توافقی صورت بده همون جوری رفتار میکرد که با شی جین پینگ رفتار میکنه، میرفت کورتش میکرد و میآورد خونش دعوتش میکرد. اصلا از این خبرها نیست. نه موافقتی بین اینا وجود داره، نه توافقی وجود داره بین اینا، نه به جای خواهند رسید. ولی فرصت بسیار عالیه برای دونالد ترامپ با بستن تنگه هرمز که فشارش رو روی اروپا نگه داره. اروپایی‌ها پروازاشون شروع کردن کنسل کردن. تو آمریکا هم شروع شده. یه سری شرکت‌های هواپیمایی از دولت کمک میخوان. یه شرکتی مثل اسپیریت الان خبرش اومده که از دولت آمریکا 1.7 بیلیون دلار کمک خواسته. چون تعطیل میشن شرکت‌های هواپیمایی بدون کمک. تو اروپا که همشون تعطیلن. لوفتانزا تعطیل شه، ایر فرانس تعطیل شه، نمیدونم تمام این شرکت‌های گداگودول دیگه که تو اروپا دارن اینا هم تعطیل خواهند شد. و اروپا خودش رو تبدیل کرد به قدرت درجه 2 و حالا درجه 3. درها رو باز کرد. هرچی از هر کشوری اینا در رو باز کردن، از موگادیشو و بمبئی و کلکته و اسلام آباد و همه اینا ریختن اون تو. و فابریک کشور خودشون رو عوض کردن. الان این بریتانیا شبیه بریتانیا نیست. الان اگه شما بری با دوتا چشت میبینی بوی کاری خیابون رو برداشته. مگه بخوام کاری بخورم میرم بمبئی، من میرم لندن به خاطری که میخواستم فیش اند چیپس بخورم. اگه میخواستم یک جور دیگه ای دسترسی داشتم میرفتم اون یه جور دیگه رو. اگه دونر کباب میخوام میرم دونر کباب استانبول میخورم. احتیاجی نیست برم مونیخ همه جا دونر کباب باشه. شما اون کشور رو عوض کردید دیگه اون اسمش فقط آلمانه، اسمش فقط فرانسه است. بیشتر شبیه موگادیشوه، شبیه الجزایره. و بعد مرحله بعدی یک کشورهای دیگه ای مثل قطر، یک کشور دیگه ای مثل قطر که شاخ بود، پول میداد به تروریستا، هر غلطی دلش بخواست میکرد، دنیا رو به آتیش میکشید برای که بخواد یه جام جهانی برگزار کنه. سیستم دفاعی نداره، 25% LNGش رفته. چه پلنی بهتر از این که بذاری این کشورهای مسلمون بزنن تو سر و کول هم دیگه ها؟ چه پلنی بهتر از این هست؟ هیچ پلنی بهتر از این نیست. بذار بزنن درب و داغون کنن. ایران جمهوری اسلامی بزنه تو سر عربستانی، بزنه تو سر قطر. اینا مگه فکر میکنی یک دونه از اون لوله های نفت خودشون بلدن به هم وصل کنن؟ هیچ چیشو بلد نیستن. هیچی، فقط دشتاشه میپوشن و میتمرگن اونجا و تسبیح میندازن. همین سال کاری بلد نیستن. هر چقدر اون ظرفیت ها بترکه فکر میکنید کی قراره بیا درست کنه؟ شرکت های آمریکایی. پس بذار بزنن، بعدم بزنن اصلا جایگزین نکنن. آقا اینا 70 سال 80 سال نفت فروختن، فقط جنگ زدن تو دنیا، فقط جنگیدن، فقط رفتن نمیدونم بوئینگ خریدن، 70 تا زن گذاشتن توش رفتن چرخیدن. بعد تو کشور خودشون اگه یکی انقدر موشو نشون داد شلاقش زدن. خودشون عرق خورن، خودشون کوکائین میزنن، خودشون میرن اشغال میکنن، خودشون میرن پارتی میکنن، بعد میرن به مردم خودشون گیر میدن. اینا آدم اگه قرار بود بشن 70 سال وقت بود بشن، نشدن. الان هم اگه نفت رو ازشون بگیری یعنی در واقع اجازه بدی خودشون بزنن تو سر و کول همدیگه، تمام اون زیر ساختای نفتی خود همدیگه رو نابود کنن. تموم شد رفت. حالا از کجا میخوای پول دراری؟ قطر، عربستان از حج حالا شاید بتونه همونجوری پولشو دراره. اونا حالا دارن، انقدرم هست تو دنیا اینجوری که پاشن برن هنوز اونا دارن. اونا مشکل زیادی واسه شون نیست، نفتشون رو از دست بدن. امارات همینطور، قطر، بحرین، کویت، عراق، اینا نفت نداشته باشن. جمهوری اسلامی پول تروریسم از کجا میخوام بدن؟ چه پلنی بهتر از این؟ و این پلن دونالد ترامپه. اینه پلن دونالد ترامپ، این که بذاره همینجوری این داستان هی انگوش کنه توش، اذیت کنه، بزنه اینور، الان بگه مذاکره میکنم نمیکنم، که اینا شروع کنن بزنن تو سر کول هم دیگه. و اگه شما به مطبوعات اماراتی گوش کنی الان اونا ترسیدن. اونا حتی میگن دست دونالد ترامپ با جمهوری اسلامی توی کاسه است. اونا اصلا انقدر الان توهم زدن که تازه متوجه شدن هیچی ندارن برای که بخوان از خودشون دفاع کنن. این داستان اصلی عزیزان. خیلی سپاسگزارم همتون. یه لایو خیلی خوشگل دیگه با انرژی. امیدواریم سلامت باشه شاهزاده عزیز، خانواده‌شون. امیدواریم واقعا ایران به زودی آزاد بشه. مردم عزیز ایران، من صداتون رو میشنوم، تعداد اعدامی‌ها بالاست، مشکلات زیاده، جمهوری اسلامی هنوز هست، کجرانی میکنن، میان توی کامنت های من مینویسن طرف اومده نوشته از ایران 50 میلیون تومن داده فقط VPN بخره.
که آقا من انقدر اینجا فشار هست و اینا میان تو خیابون هیدر میکنن و دروغ میگن. آرش علایی 50 میلیون وی پی ان دادم فقط بیام بشنوم ببینم واقعیت چی از تو بشنوم و من میشنوم این صداهاتون رو، واقعا میشنوم. امیدتون رو قطع نکنید. این فقط یک نبرد نیست. همه هی میان میگن این آخرین نبرده. نه، نبردها ادامه داره. قرار 300 تا نبرد دیگه باشه، ولی قرار ما جنگ رو ببریم. شما یک جنگ هزاران نبرد داره. یه سری اگر شما جنگ جهانی دوم رو نگاه کنید، جنگ جهانی دوم کلی از نبرداشو نازی‌ها بردن. آخر کی برنده شد؟ این مهمه. حرف آخر رو کی زد؟ آمریکا. اون برنده شد. نبرد زیاده. یه سری نبردها هم ممکنه ببازی، مهم نیست. پاشو خودتو بتکون، ادامه بده. هی فقط نشینید. همه تونم میبینم خیلی هی به هم زنگ میزنید، میشنوم ها. هی همه فقط هی ناله میکنید. ببخشید مخصوصا اونایی که خارجید، شما حق ناله ندارید. شما اگه خودتو مقایسه کنی با اون بچه‌ای که تو ایرانه، اون هیچی نداره. شما باز هم اینترنتت وصله که بیای 4 تا چیز بنویسی. بنابراین میخوام بهتون بگم این آخرین نبرد نیست، نبردها زیاده. خیلی فکر نکنید آخرینی وجود نداره. ببریم اونجا جمهوری اسلامی هم چال کنیم، ایران هم پس بگیریم، نبردها تموم نشده، تازه شروع شده. آخرین نبرد نیست. این شعارهای راحت طلبانه رو بندازید کنار. سخته این داستان، اینو قبول کنید. سپاسگزارم از همتون. هوا عالی، کالیفرنیای عزیز، با اینکه خیلی گرونه، لامصب گرونه، ولی هواش عالی. هوا عالی، جای همگی خالی، جای دوستان عزیز خالی. امیدوارم توی ایران همه خوب و خوش و سلامت باشید. اگه این پادکست رو میشنوید، بازم از دوستان عزیزی که ویدیوهای منو برمیدارن، کات میکنن، میذارن توی سوشال میدیا سپاسگزارم. از تلویزیون ندای آزادی با من تماس گرفتن، گفتن این لایوهای یوتیوب منو یکی یکی میذارن رو ماهواره برای مردم ایران که پخشه. منم اجازه دادم، گفتم بکنم. اگه شبکه تلویزیون دیگه هم هستید که روی ماهواره داخل ایران پخش میکنید فقط به خاطر که مردم ایران اینو ببینن، درآمدی که واسه من نداره. من از هیچ کسی هم پول نخواستم، مجانی، ولی کامل باید پخش کنید. اگه فقط پخش میکنید کامل از اول تا آخر، نمیتونید سانسورش کنید. سانسور نکنید کار من. اگه بفهمم اونجوری سانسور میام ازتون شکایت میکنم. اگه تصمیم گرفتید نشون بدید، از الف تا یه‌شو نشون بدید، مجانی، هیچ مشکلی هم نیست. اینم اجازه خودم دارم میدم تو یوتیوب. بازم سپاسگزارم از همتون. دلم میخواد کامنتاتون رو بخونم. پاینده ایران، جاوید شاه. تا لایو دیگه، بدرود.